مواد لازم: آرد برنج 250 گرم، پودر شکر 125 گرم، زرده تخم مرغ 1 عدد، کره در دمای محیط 125 گرم، پودر هل 1 قاشق چایخوری، زعفران غلیظ و تخم خرفه و یا سیاه دانه. کره رو به کاسه اضافه کنید. پودر قند رو اضافه کنید. مواد رو مخلوط کنید. با همزن مواد رو کاملا مخلوط کنید تا کرمی و کم رنگ بشه. زرده رو اضافه کنید. پودر هل رو اضافه کنید. مواد رو مخلوط کنید. آرد برنج رو روی مواد علق کنید. مواد رو مخلوط کنید. مقداری که مخلوط کردیم و به این مرحله رسید، با دستمون مواد رو ورز میدیم تا به صورت یک خمیر در بیاد. بعد از اینکه مواد مقداری ورز داده شد که تقریبا به صورت یک خمیر در اومد، جوری که به حدی رسید که شما میتونستید توی دستتون از خمیر گلوله درست کنید، کافی هستش. مرحله بعدی، توی این مرحله زمانی که شیرینی‌ها رو به صورت یک گلوله درآوردیم، با استفاده از ته ماسوره‌های شکوفه زنی روی شیرینی‌ها رو تزیین میکنیم و روی کاغذ شیرینی‌پزی روی سینی فرم میچینیم. دوستان شما میتونید گلوله هاتون رو وزن هم بکنید که مطمئن بشید همه یک شکل و یک دست درست میشن. این کار هم میتونید بکنید. تقریبا 10-12 گرم هر گلوله وزنش خواهد بود، یا هر سایزی که مد نظرتون هستش. توی این مرحله مقداری با زعفران غلیظ روی شیرینی‌ها رو کاور میکنیم. و دوستان در این مرحله با تخم خرفه روی اینا رو میپوشونیم. من چون تخم خرفه ندارم از دانه سیاه استفاده میکنم. به فر از قبل گرم شده 180 درجه سانتیگراد برای 15 الی 20 دقیقه منتقل کنید. اجازه بدین شیرینیامون کاملا خنک بشن و بعد آماده سرو هستن.